گرفته. این یک سانت مجموعه است. بدون سکه برمی‌داری. خب. 3 تا تاشی فاصله می‌گیری. 1 2 3. از اینجا برمی‌ایستی، اول نیت می‌کنی. بعد آرزو می‌کنی. بعد سکت رو باید بندازی بیافته اون داخل. داخل اون. جانیار نگاه کن تا هم بکنی. مرسی. حالا جانیار برداره. ماما 3 قدم گفت. آرزو کردی؟ نزدیک خب منم این شد